در لیست کانال‌های ما عضو باشید. رفع مشکل برنامه آیپلیر برای گوشی‌های شیائومی. تنها راهش اینه که برنامه آیپلیر رو حذفش کنید، به طوری که اگر باید صفحتون قفل باشه. اگر یه بار صفحه رو ببندید دفعه بعدی باز نمیشه. مشکلش همینه، شما یه بار صفحه رو میبندید و دوباره واردش میشید. این برنامه مود شده برای شیائومی کار نمیکنه، فقط برای گوشی‌های سامسونگ و اینا کار میکنه. خب ما که اونو پاک کردیم از قسمت دانلود ها، دوباره نصبش میکنیم. منتظرمون نصب بشه. الان از این قسمت ببینید یه بار باز شد. اگه دفعه دوباره باز کنید یه بار همینجوری بشه، مشکل پیش میاد. خب ببینید من اومدم بیرون. بعد اگه خواستم همه رو ببندم، ببین مثل من قفل کنید این صفحه رو قفل کنید، همه رو میبندید. ببین این هنوز سر جاشه، کار میکنه. ولی اگه اینم ببندی دفعه بعدی کار نمیکنه، باید دوباره حذفش کنی.